بانک‌ها نهادهای اقتصادی هستند که میتوان گفت بیشترین ارتباط و تعامل را با مردم دارند. تقریباً هیچ فردی را نمیتوان یافت که به طور روزمره از خدمات بانک استفاده نکند. این تعامل نزدیک مسئولیت بانک‌ها در مقابل رخدادهای اجتماعی را سنگین‌تر می‌کند. بانک ملت به عنوان یک بانک مردمی به سهم خود تلاش کرد مرهمی بر دردهای هموطنانی باشد که تا چند روز پیش در آرامش و آسایش زندگی می‌کردند و حالا با مشکلات زیادی دست و پنجه نرم می‌کنند. خانواده‌هایی که همدلی و ایجاد حس امید به آینده کمترین کمکی است که هر ایرانی از هر جای ایران می‌تواند به آنها هدیه کند. ما به لطف خدا دعای خیر شما و همیاری همکارانمان در سراسر ایران موفق شدیم کمک‌های نقدی و غیر نقدی متنوعی به مردم سیل زده در استان‌های گلستان، لرستان و خوزستان انجام دهیم. شعب را برای ارائه خدمات آماده سازی کنیم و اجازه ندهیم امانت مشتریانمان در این مناطق دچار مشکل شود. مدیرعامل بانک ملت هم به محض دریافت خبرهای سیل همزمان با ارسال کمک‌های غیر نقدی به استان‌های لرستان و خوزستان سفر کرد تا از نزدیک از شرایط مردم منطقه، مشکلات و نیازهایشان مطلع شود. حضوری صمیمی از جنس ملت و به گرمای کرسی بی آلایش پیرزن لرستانی. اما فراموش نکنیم هموطنان آسیب دیده از سیل علاوه بر این کمک‌ها به حمایت‌های دیگری هم نیاز دارند که نباید از آنها غافل شویم. نیازهایی که کارشناسان از آنها به عنوان نیازهای نامرئی یاد می‌کنند. نیازهای درمانی، معیشتی و رفاهی، مشاوره و بهداشت روان، آموزشی و ارتباطی از جمله این ضرورت‌ها هستند که با پایان یافتن سیل اهمیت بیشتری هم می‌یابند. اطمینان داریم با مشارکت و همدلی ملت مهربان ایران، هموطنان عزیزمان در این مناطق از این کمک‌ها نیز بهره‌مند خواهند شد. ما هم مصممیم تا بازگشت شرایط عادی به این مناطق در کنار شما و مردم آسیب دیده از سیل باشیم. روابط عمومی بانک ملت.